صحبت کردن از گذشته دور خیلی سخته. درست نیست که آدم مثل که یه بیگانه است که به اون سالها و اون روزا و اون هفته نگاه میکنه، دیگه خودش نیست، یکی دیگه است که داره نگاه میکنه. تمام مردم دنیا به یک زبان سکوت میکنن. یک طرز تلخی همیشه جریان داشت توی زندگی شاپور، یک مینیمالیستی بود اتفاقا در این که این چه بسا همونه با این کار کمونترهایی که آدم ازش میکنه. آدمی که یهو میگه که همه مردم دنیا به یک زبان سکوت میکنن، خب این آدم همین بود. پدر من تا اونطور که من یادم میاد الان عرض کنم که دبستان الان یادم نمیاد، میدونم که دوره مدرسه احتمالاً پدر بزرگم دوره متفقین و جنگ متفقین، جنگ دوم، احتمالاً دبیرستانی بوده به اسم آلیانس توی بروجرد، توی سال‌آباد بروجرد، نزدیکای بروجرد لرستان. بعد دوره های دیگه ایشون با کامیونایی که مثلا بارشون بارود بوده، این بچه ها با برادرش از تهران میرفتن بروجرد، از سال‌آباد برمیگشتن تهران. میدونم که مدرسه صنعتی تهران رفته بودن، دارالفنون رفته بودن، عرض کنم که مدرسه وزارت دارایی رفته بودن، عرض کنم که به چه مختلفی آشنا بودن. یه دوره این پر من فکر کنم دو ساله آخر دبیرستانش بوده، توی همون دبیرستان وزارت دارایی که پدرم دو کاره بودش، 24 ساعته شیفت 24 ساعته داشته، یعنی روزا به خاطر اینکه پول بیشتری در بیاره روزا شاید دانشجو بوده کار میکرده، شب هم برای راهن کار میکرد توی راهن شبانه روز، یعنی شیفت شب تا صبح، که اونجا هم یه سری چیزای عجیب غریب دیده بود که عجیب روی ذهنش تاثیر گذاشته بود. باز اینا دوره جنگ دوم بوده که پدرم همیشه تو تعریف میکرد که این قطارهای روسی میومد که لوکوموتیو رانای اینا زن بودن، که همون جنگ دوم شبا مثلا اینا از میومدن تهران رد میشدن، لوکوموتیو رانا زن بودن، زنای روس. این کارو کرده بود، یعنی هم شیفت شب کار کرده بود هم شیفت روز. و آخرش این چون پدرم به لباس خیلی علاقه‌مند بود، دور جوانیش دوست داشت که خیلی آراسته و زیبا لباس بپوشه و شاید به خاطر پول این کارو کرده بوده، ولی نتیجهش منفی عذاب در اومده بود، چون پدرم طوری که در میکرد ببخشید مثل که بیمار شده بود، افسردگی گرفته بود به خاطر این کار مدام و خلاصه دوره بدی رو گذرونده بود. مثلا خیلی شیک و ترتمیز اینا و خیلی به پوششش توجه داشت، حتما کت و شلوار موجه‌اش و کفشای مثلا باکسر و خیلی دقیق اینا رو می‌پوشید و با عصا و اینش برای ما خیلی جالبه. کسی می‌آید، کسی می‌آید، کسی می‌آید، کسی که مثل هیچ کس نیست. با پرویز توی یک شب توی خونه آشنا شدیم، در صورتی که اینا با ما فامیل بودن و مادرم فامیل بودن، ولی ما هرگز این فامیل رو ندیده بودیم، در صورتی که باز هم خونه اینا هم در واقع چسبیده به خونه ما بود، بدونی که درش طرف خونه ما باشه. اونا تو کوچه بعدی بودن، ما تو این کوچه، پشت خونهشون یعنی پنجره های پشتیشون میافتاد تو حیاط ما. تا اون شبی که یکی از شبای عید بود و ما در خونه یکی از فامیلای مادرم با پرویز آشنا شدیم و انقدر این شوخ و شیرین، حتی صورتش خنده توش بود. ما نشسته بودیم و محو حرفای پرویز بودیم که برامون خیلی تازگی داشت، چون دنیامون، دنیای من و خواهرم و بقیه خیلی محدود بود، معاشرت کم، و دیدن یه همچه آدمی که انقدر حرفای بامزه میزد برامون خیلی جالب بود. تا بالاخرم که پدرم رفته بود خواستگاری برای مادرم از مادرم پیش پدر مرحوم
فروغ که پدر بزرگم ارتشی بود. پدر فروغ با مخالفت‌های شدیدی روبرو شد، هم پدرم مخالف بود و هم مادرم که میگفت این جای پدر توه و اصلا تو الان موقع ازدواجت نیست. دست به خودکشی زد، کارهایی که بچه ها میکنن 14-15 ساله. خواهرم خانم پوران فرزاد نوشتن یا گفتن که فروغ حتی اعتصاب کرده بود با خاطر دوست داشتن پدرم، رفته بود تو کمد قایم شده بود و در نمی اومد و هیچ چیزی. بالاخره موفق شد و این ازدواج انجام شد. باید از کنم که اینا با هم ازدواج کردن که پدرم محل خدمتش اهواز بود و فروغ هم رفته بودن اهواز که اونجا هم در واقع فروغ تابستونا چون اونجا خیلی هوا گرم بود تابستونا میومد تهران، بقیه سالا میومد در اهواز پیش پدرم که مجبور بود خب اونجا کار کنه میمون. بعدش هم که سال فکر میکنم پدرم سال 29 سالش بود ازدواج کرد. فروغ خب سنش احتمالاً فکر میکنم 15-16 سال 17 سال اینا بوده. درست الان من نمیگم. ازدواج خیلی چیزی نبود، یعنی پرویز دستش از لحاظ مالی خیلی باز نبود، یه کارمند بود دیگه. پدرم و فروغ سال 1929 ازدواج کردن. من سال 1931 به دنیا اومدم، یعنی 2 سال بعد از ازدواجشون که فکر کنم بعد از من 1 سالم از هم جدا شدن دیگه. در صورت پدرم شاید یا من الان دوست چیزی بذارم نمیشه که چرا از هم جدا شدن، یا شاید دلایل مختلفی تو ادبیات راجع به اینا باشه، داستان‌های راجع به اینا. پرویز بعد از این جدایی تنها شد. به نظر من یکی از وفادارترین مردای دنیاست و بهترین برآیند این جدایی همون بود که گفتم پرویز شاپور شد، فروغ فرخزاد. بعد از هم جدا شدن و فروغ که به کار ادبی و شعرش علاقه‌مند شده بود و دنبال کار شعرش رو گرفته و پرویز خیلی کمک می‌کرد. حتی مثلا موقعی که جدا شده بودن برای فروغ پول میفرستاد، میگفت کار نمیکنه پول لازم داره، چون پدرم به شدت خشمگین بود از فروغ و واقعا همه درا رو بسته بود بروش و خیلی خشونت به خرج داد در آغاز کار. ولی پرویز نه، یار بود. که بعدش هم فروغ 32 سالگی فوت شد. 24 بهمن 1345 تصادف کرد در تصادف رانندگی به خاطر سرعت. یه شب توی بیمارستان بود، یه عصر تا صبح فرداش بعد فوت شد فروغ. از کنم که پدرم هم که بعد از این که از فروغ جدا شد دیگه ازدواج نکرد، یعنی فکر میکنم اینا حدود سال 32 یا 33 از هم جدا شدن که پدرم دیگه ازدواج نکرد تا سال در واقع 1378 که فوت شد. من خواب یک ستاره قرمز را وقتی که خواب نبودم دیدم، من دیدم که کسی می آید کسی که مثل هیچ کس نیست، پرویز رفت تو انزوا، هنوز شروع نکرده بود به نوشتن و فعالیت‌های فرهنگی و اینا، ولی شاید تو همون انزوا بود که ساخته شد. احساسی که من دارم اینه که اون اتفاقی که تو هنر شاپور افتاده دقیقاً بعد از این انزوای خودخواسته است. یعنی هنرش دقیقاً بعد از این اتفاقی که متعالی تر میشه. تو همون سکوت عجیبی که اختیار کرد که من کمتر شاید اصلاً ندیدم تو هیچ مردی که بتونه سالها 42 سال که نه، چون الان نزدیک 10-12 سال است پرویز رفته، در تمام این مدت سکوت کرد، هرگز از فروغ حرف نزد، هرگز. عزمش رو جزم کرد و رفت توی لاک خودش به نظر من و به یک عرفان در سطح خودش رسید که لزومی هم نمیدید یه توضیح بده اصلا بگیشه. از اجتماع در واقع بریده بود و پناه برده بود به کاغذ و تمام سختی‌هایی که تمام فشارهایی که اطرافیان جامعه هنری و
غیر هنری و کل مردم در واقع بهش تحمیل میکردن، اینا رو تبدیل به طرح و نوشته میکرد و همون طرح و کاریکاتوری که ازش ما میبینیم به اسم کاریکلاماتور. کلمه کاریکلاماتور احمد شاملو دوست صمیمی شاپورخان این کلمه رو برای اون طنزها انتخاب کرد. کاریکلاماتور. آنچنان عاشق یکی شدن هستم که بستر هماغوشی خطوط موازی رو در قلبم میگسترم. همه چی به سخره میگیره، مرگی خودش هم به سخره میگیره. تو ببین تو الان سنگ قلبش رو نگاه کن، خودش قلبش رو گذاشته، شادروان شاپورخان. هیچ چیز جدی در این نمیتونستی پیدا بکنی، ولی خب در این حال سهل و ممتنع بود، یعنی چیز شوخی چندانی هم نمیتونستی در این پیدا بکنی. در واقع کاریکلاماتور یعنی نکته مهمش همینه به نظر من که یک دنیا حرف رو بیای تو یک جمله بگی. متاسفانه خیلی‌ها الان این رو به این وجهش توجه نمی‌کنن، چون که فکر کنم خب یه جمله میگیم طنزه و یه تضادای توش داره و خب خنده داره و خوبه دی، ولی اصلا این نیست ماجرا. ماجرا اینه که یک اتفاقی داره اون پشت میفته که تو اصلا این جمله رو میخونی بعد ساعت‌ها روش مکث کنی. آخه کاریکلاماتور یه شمشیر دولبه است. کاریکلاماتور هم چیز خوبی هم چیز خطرناکیه، به خاطر اینکه شاید خیلی‌ها فکر می‌کنن که خیلی ساده است اینجوری گفتن. البته کاریکلاماتور رو حالا خود بابا مثلا همیشه عقیده داشت که در واقع شعره، درسته تو چارچوب شعر نیست، ولی خیلی شاید بغل هم بچینی شعر خیلی زیبایی بشه و خودش تک مصرع‌های فوق‌العاده‌ایه. شاید این هایکوهای طنزآمیز خیلی هاشون یه جورایی شبیه همین کاریکلاماتورها باشن. آنچنان با تو یکی شدم که وقتی نیستی به خودم دسترسی ندارم. ارزش آب بسته به میزان تشنگی است. گرسنگی پرنده را از پرواز سیر می کند. تشنگی در آب هم دست از سر ماهی بر نمی دارد. همه مردم سر چوب رخت کلاه می گذارند. وقتی که نیستی لبخندهایم اشک می ریزند. پدرم تا قبل از آشنایی با مرحوم محسس نقاشی طراحی نمی‌کردن و اردشیر بود که عایشه خانم محسس که پدرم رو تشویق به نقاشی کرده بود. در 40 سالگی پدرم در واقع طراحی نقاشیش از 40 سالگی شروع کرد تحت تاثیر اردشیر مرحوم اردشیر خانم محسس و چون علاقه وافری هم به ایشون داشت. یعنی پدرم شاید مثلا فروغ رو خیلی تحسین میکرد. دومین شخصیت بزرگ زندگیش مرحوم آقای احمد شاملو بودن و در واقع که خیلی برایشون ارزش قائل بود پدرم و متقابل فکر میکنم یه چنین احساسی بود. و سوم اردشیر محسس بود که پدرم باز خیلی در واقع مرید ایشون بود. و من یعنی ایران دخت محسس باید به شما بگم که اردشیر شاپورخان رو یک نابغه میدونست. بارها شده بود که خود اردشیر محسس که از طراحای بزرگ جهانی و شناخته شده هست حداقل برای عموم هنرمندا خودش اعتراف میکرد که من خیلی از ایده هامو از شاپور گرفتم. یه حرف که خیلی مهمه به نظرم در مورد شاپور، خودش هم البته صراحتاً تو مصاحبه‌اش گفته، اینه که میگفت که آدما باید قله‌شون رو بشناسن. من آدم درجه دوییم، من برای قله خودم شناختم و میدونم کجا وایسادم. به نظرم یک نقد شفاف و منصفانه بسیار خوبی از خودش داشت شاپور. اتفاقا فهمیده بود ظرفیت‌های خودش رو، هم در طراحی و هم در ادبیات و کاریکاتور سبکی به وجود آورد. دقیقاً هم به سقف رسونده بود و میدونستم چیکار داره میکنه. نه انتظار اضافی از خودش داشت و نه انتظار کمتری.
حسن هم فروغ هم پرویز اینه که مکتب دارن، یعنی تونستن یه مکتب به وجود بیارن که دیگران تقلید کنن ازشون. این خیلی تو فرهنگ و تو ادب بسیار مهم. عرض کنم که پدرم اون کار طنز رو ادامه میداد، رفته بود از مجله های نشریه طنز جنوب شروع کرد، چون موقع جنوب کار میکرد. بعد رفته بود، بعد که تهران آمده بود تو با نشریه پگاهی توفیق کار میکرد ایشون، که شروع به کار کرده بود، براشون مینوشت که همونجا هم با آقای اردشیر مؤسس مرحوم عمران صلاحی، آقای بیژن اثری‌پور تو همونجا با هم دوست شده بودن که تا آخر عمر هم دوستان خیلی نزدیکی بودن. بابا تقریبا از سالهای اواخر دهه 60 بود که شروع کرد در واقع به طور منظم هر ماه یک بار چهارشنبه ها میرفت دیدار شاپور. دیگه هم اخبار جهان رو بهش میداد و هم خودش با هم معاشرت میکردن و اینها. پدرم تو نشریات مختلف تهران کار میکرد، طراحی‌ها چاپ میشد توی خوشه، توی فردوسی، توی نشریات خیلی مختلفی میبینید که کارشون طرحشون چاپ میشد، خواندنی‌ها غیره. 6-7 تا کتاب کاریکرماتور هستن که طراحی و کاریکرماتور که اینها الان اسمای تک تکشون اسم داشتن، از قبل از انقلاب شروع به کار به چاپ شدن کرده بودن، مدت‌ها قبل از انقلاب، که بعضی‌هاشون هم باز طبق همون نامه‌های پدرم به من می‌نوشت که مثلا کتاباشون جزء مثلا طبق آمار نشریه کیهان قبل از انقلاب مثلا میشد جزء چندین هفته جزء پرفروش‌ترین کتاب‌های تهران میشد یا ایران. کتاب اول کاریکرماتور، کتاب دوم کاریکرماتور، کتاب سوم کاریکرماتور با گردباد میرسم که پشت جلدش مرحوم مؤسس نقاشی مهرنگی خیلی قشنگی از پدرم کشته بود. نشریه گلاغه هم از پوت پدرم یک کتاب کاریکرماتور در بردن که مرحوم صلاحی خبرش رو همون روزه آخر تو بیمارستان به پدرم رسونده بود که فکر میکنم به نگاهم خوش آمدی بود. 2 تا کتاب از پدرم تو بازار هست، یکی همین کتاب قلبم رو رقابت میذارم میکنم به انتخاب مرحوم عمران صلاحیه، یکی همون کتابه که یه مقدمه خیلی کوچیکی عجیب غریبه من براش نوشته بودم، فکر میکنم هنوز باشه اگه دستی توش برده شده باشه، و اونم مجموعه کتاب خیلی کم حجمیه که یادگار اون کاریکرماتورهای آخریه که پدرم دیکته کردن من نوشت. آدم منزوی ساکن خودش می باشد. به یاد ندارم نابینایی به من طعنه زده باشد. مرگ ارزش یک عمر زندگی کردن را ندارد. اگر بخواهم پرنده را محبوس کنم، قفسی به بزرگی آسمان می سازم. آره، اینم یه سری آرشیو در واقع صفحات طنز و طراحی و کاریکاتوری که بابا جمع میکرد اینا رو. مثلا این صفحه الان صفحه که ایران دخت مؤسس برای یه صفحه‌ای داشت که معرفی میکرد این کاریکاتوریستا و طراحای در واقع طراحای طنزاندیش جهان رو اونجا معرفی میکرد، چند خط هم راجبشون مینوشت. آره، مثلا اینم یکی از همون مجموعه است که ایران دخت برای معرفی طنز گرافیکه، ولی مثلا این شاپور رو خب معرفی کرده، مثل کارهای اون دورش. کاری که اون بالا میبینی کار پرویز شاپوره. خب معمولا گربه ها ماهی رو میگیرن دیگه و این گذاشته توی دلش. خب میبینید از تمام نقاشی‌هاش و صحبت‌های پرویز شاپور همش طنزه، همش پر از طنزه.
چیزی که ما از شاپور میشناسیم محصول همین انزواست. یعنی اگر شاپور یه آدم منزوی نبود این اتفاق نمیافتاد، یعنی شاپور نمیشد. خب خیلی سال قبلم شاپور مینوشت، تر میزد، همین کارا رو ازش میدیدیم. اما این که کارهای شاپورخان چطور شد که رنگی شد، اینو من باید بگم. دوره بود که مثلا به پیشنهاد علیشیر محسس میگفتش که، یعنی اون بهش گفتش که آقا بیا این کارا رو نمایش بده یه جوری که مردم دوست داشته باشن و بخرن و یه پولی در بیاری. خب خوبه دیگه، زندگیت بچرخه. بعد گفت خب من چیکار کنم، این کارا هست دیگه. بعد گفت خب مثلا یه رنگ بذار توش، مثلا یه کارایی که جذاب بشه و اینها. یه دوره کارهای شاپور رنگی شد. کسی می آید، کسی می آید، کسی که در نفسش با ماست و در صداش با ماست، کسی که آمدنش را نمی شود گرفت و دستبند زد و به زندان انداخت. کسی می آید، کسی می آید، کسی می آید، کسی می آید. و چی بگم، میتونم بگم در نوع خودش تک بود، مکتب ساز بود، بسیار دوست داشتنی بود و من بسیار بهش هم محبت دارم هم احترام. دیگه من تا همدم پدرم بودم تا سال آخر، تا همون سال 15 مرداد 1378 که ایشون جمعه پر شدن ساعت 6 صبح.